اگه بهتون بگم شما هر روز دارین از یه دروغ استفاده میکنین، دروغی به اسم نقشه، چقدر به فکر میرید؟ سلام، من احسان هستم. به اپیزود 4 پادکست شک خوش اومدید. تو اپیزود قبل سفر پرهیجانمون رو توی پیشگفتار کتاب فراسوی نیکوبد تموم کردیم و دیدیم که چطوری نیچه شمشیرش رو از رو بست و به قلب فلسفه مطلق گرای افلاطون حمله کرد. دیدیم که چطور زاویه دید رو شرط اصلی زندگی میدونست و ما رو گذاشت تو تیم ارواح آزاد خودش و اصرارم داشت که باید خودمون ارزش‌های زندگیمون رو خلق کنیم و منتظر یه نقشه آماده از طرف جامعه یا خانواده یا هر کس دیگه‌ای نباشیم و در آخر از خودمون پرسیدیم که چه بازمانده‌هایی از اخلاقیات مطلق توی وجودمون مونده. حالا وقتشه که بریم سراغ فصل‌های اصلی کتاب. فراسوی نیکوبد یه جور سفرنامه فکریه. توش نیچه جملات قصار یا بخشای کوتاه به هم پیوسته رو توی 9 فصل چیده و خود این ساختار عجیب کتابم یه جور پیام از نیچه است. اینجا خبری از یه خط مستقیم و یه حقیقت واحد نیست. انگار نیچه میخواد بگه نگاه کنین، دنیا پر از زاویه دیده، پر از پرسپکتیوه و منم ایده هامو مثل یه عالمه سنگای قیمتی کنار هم چیدم تا خودتون کشف کنید. اگه بخوام یه نقشه راه خیلی کلی از این سفری که قراره داشته باشیم بهتون بدم، تو فصل اول که با این اپیزود شروع میشه، نیچه میاد بزرگترین پیش داوری‌های فیلسوفا رو میبره زیر سوال. بعدش تو فصل دوم از روح‌های آزاد میگه و تو فصل بعد میره سراغ دین و مسیحیت. فصل چهارم به همون کمک میکنه عمیق‌تر فکر کنیم و تو فصل پنجم شرح یه تاریخ طبیعی تشکیل اخلاقیات رو بهمون میده. فصل ششم هم یه خط فاصله واضح بین دانشمندا و فیلسوفای واقعی میکشه و توی فصلهای بعدش میره سراغ تک تک فضیلت‌های ما. حالا بریم سراغ فصل اول کتاب با تیتر درباره پیش‌داوری‌های فیلسوفان. اینجا دقیقاً جاییه که نیچه حمله اصلیش رو شروع میکنه. نیچه نشسته یه ذره‌بینم دستشه و داره به جای اینکه کلمات و جملات فیلسوفا رو بخونه، مخفیگاه‌های ذهنی که این کلمه ها ازش منشأ شدن رو بررسی میکنه. اونجاهایی که ترسا و آرزوهای نویسنده‌شون پنهان شده. اون میخواد نشونمون بده که آیا این متفکرها ادعاهاشون از روی منطق و عقلانیت میاد یا اونا هم اسیر پیش‌داوری‌های خودشون بودن. این کار مثل اینه که به جای اینکه از یه نقاش بپرسیم این نقاش چی میگه، ازش بپرسیم تو زندگی چی دیدی و چیا رو تجربه کردی که این رنگا و خطا رو کشیدی. اولین پیش‌داوری هم که نیچه تو این فصل هدف میگیره دقیقاً مقدس ترین چیز توی فلسفه است. همه هم ازش با احترام حرف میزنیم. بعید میدونم هیچ کدوم از ما اصل خودش رو زیر سوال برده باشیم. خواستن حقیقت. تو این اپیزود داریم جملات قصار اول و دوم از فصل اول رو میخونیم. واسه یه سفر دیگه به دنیای خطرناک نیچه آماده اید؟ تو پرده اول این فصل ما همه با روپوش سفید پزشکی دور نیچه جمع شدیم و تمام فلسفه غرب هم جلومون روی میز کالبد شکافیه. نیچه میخواد شروع کنه که با تیزترین چاقوش قلب این جسد رو پاره کنه. اولین برشش هم این سواله که این خواست حقیقت، همین نیرویی که ما رو به کلی ماجراجویی پرخطر وسوسه میکنه و فیلسوفا تا حالا با احترام ازش حرف زدن، چه سوالای عجیب غریب و مشکوکی رو جلوی پامون نذاشته. یعنی ببینین خود این خواست حقیقت چقدر سوال برای ما تولید کرده. همه فیلسوفا و متفکرها همیشه به سمت جستجوی این حقیقت کشیده میشدن. انگار یه ندای عمیق، یه آتش زیادی داخلشون بود که بهش میگفتن غریزه حقیقت جویی و اونو نه فقط یه حس کنجکاوی معمولی، یه وظیفه مقدس میدونستن، بالاترین فضیلتی که یه انسان میتونه داشته باشه. نیچه با
همین جمله از همون اول کار ما رو شوکه میکنه. میگه همتون فکر میکردین خواست حقیقت یه چیز مقدس و کاملا مثبته؟ نه، یه وسوسه است، یه ماجراجویی پرخطره. اون داره پایه‌ترین انگیزه فیلسوفا رو آسیب شناسی میکنه. یعنی میگه این خواست حقیقت شاید اونقدرام که به نظر میاد سالم و خوب نیستا. نیچه این میل به دانستن حقیقت رو مثل وسوسه یه زن زیبا میبینه که یه جوری داره لبندی میکنه که این مردا رو وادار میکرد همه چیشون رو به خطر بندازن. انقدر واسه رسیدن به قطعیت و استیصال بودن که حاضر بودن هر چیزی رو تو این مسیر قربانی کنن. خوشبختیشون رو، هنرشون رو، آسایششون رو، حتی خود زندگیشون رو. اما چرا نیچه انقدر تند و تیز به خواست حقیقت حمله میکنه؟ چون این فقط یه میل ساده به دانستن نیست، یه خواست بی قید و شرطه، یه نوع خواستن مذهبی وار واسه حقیقت به هر قیمتی. به نظر نیچه کار این فیلسوفا با کشیش کلیسا هیچ فرقی نداره و دیگه اینجاست که برق از سرمون میپره. آخه چطوری؟ مگه از اول کشیشای کلیسا با علم گالیله در تضاد نبودن؟ نیچه میگه این میل کورکورانه به حقیقت وقتی به هر قیمتی دنبالش باشی خودش تبدیل میشه به یه خدای سختگیر و حسود. این خدای جدید فرمانای بیرحمانه‌ای هم میده. تو نباید به هیچ چی باور داشته باشی، باید واسه همه چی مدرک داشته باشی. هر چی که به زندگی معنی شاعرانه میده مثل هنر و امید دروغه، باید بذاریش کنار. تو باید حقیقت رو قبول کنی حتی اگه اون حقیقت نابودت کنه. نیچه ریشه این انگیزه رو کاملا حیات ستیز میبینه، یعنی دشمن خود زندگی. چون زندگی واسه شکوفا شدن به هنر، اسطوره، به امید نیاز داره، اما این خدای حقیقت دستور داده همه اینا باید نابود بشن. این یه جور خودکشی آهسته است که آدم داره به اسم صداقت انجامش میده. نیچه اون آخرین نقاب همون ارزش‌های حیات ستیز افلاطونی مسیحی میدونه. کاهن قدیمی میگفت این زندگی زمینی رو انکار کن تا به یه جهان برتر برسی. کاهن جدید یعنی فیلسوف و دانشمند مدرنمون میگه هر باور آرامش بخشی رو انکار کن تا به حقیقت عینی برسی. از دید نیچه این دوتا دقیقاً یه کار رو میکنن. هر دوشون از آدم میخوان یه قنای پرشور زندگی رو قربانی یه آرمان انتزاعی بکنن، یه آرمان بیروح. نیچه میترسه که وقتی ما خواست حقیقت رو تا ته بریم ممکنه بفهمیم که خود این خواست حقیقت هم فقط یه پیش داوری دیگه است، یه باور کوره و این کشف میتونه ما رو بندازه توی نیهیلیسم، یه پوچی مطلق که دیگه هیچی معنا نداره، نه حقیقت، نه دروغ، نه زندگی. نیچه میگه این داستان خواست حقیقت که به نظر میاد جدیده و با علم مدرن شروع شده یه تاریخ طولانی داره. چطور؟ میاد و از تمثیل قدرتمند اودیپ و ابوالهول استفاده میکنه. با همین داستان رو از پادکست دیپ استوریز بشنویم. لایوس پادشاه شهر باستانی تب از نداشتن وارث در عذاب بود. پیشگویان معبد دلفی به اون گوشزد کرده بودند نباید صاحب فرزندی بشه، چون که از جانب خداوند مقدر شده که فرزند اون نه تنها پدرش رو میکشه بلکه با مادرش هم ازدواج خواهد کرد. به همین علت لایوس همیشه از همبستر شدن با همسرش یوکاسته خودداری میکرد. یوکاسته که دلیل این عمل شوهرش رو نمیدونست یک شب لایوس رو مست کرد و در حالت مستی با شوهرش همبستر شد. 9 ماه بعد یوکاسته پسری زایید. لایوس که از به واقعیت پیوستن پیشگویی در هراس بود نوزاد رو از آغوش دایش گرفت و مچ پای اون رو سوراخ کرد و ریسمانی از اون عبور داد. بعد هم فرزند رو به خدمتکاری سپرد تا اون رو به کوهستان ببره و رها کنه. دست بر قضا چوپانان کودک رو پیدا کردند و با خود به شهر کورینت بردند و اون رو به پادشاه اونجا که پولیپوس نام داشت تقدیم کردند. پولیپوس کودک رو پذیرفت و اسمش رو اودیپ گذاشت. سالها گذشت و اودیپ زیر دست شاه پولیپوس و همسرش ملکه پریبیا بزرگ شد. روزی یکی از دشمنان اودیپ بهش گفت که تو فرزند پولیپوس نیستی، در واقع یک بچه سرراهی هستی. اودیپ از این حرف بسیار اندوهگین شد و نزد شاه پولیپوس و ملکه پریبیا رفت و جویای حقیقت شد.
اما اونها بهش چیزی گفتند که دور از واقعیت بود. اودیپ از اون چه که شنیده بود خیلی مطمئن نبود. مصمم شد که به معبد دلفی بره و از راز زندگی خودش جویا بشه و از پیشگوی معبد دلفی بپرسه چه بر سرش اومده. در معبد دلفی پیشگو به اودیپ گفت که در آینده پدر واقعیش رو خواهد کشت و با مادر واقعیش ازدواج خواهد کرد. اودیپ که فکر میکرد پولیپوس و پیریبیا پدر و مادرش هستند، تصمیم گرفت هیچ وقت به کورینت باز نگرده و به شهر تب بره. اودیپ راهی شهر تب شد که پدر واقعیش لایوس شاه اونجا حکومت میکرد. در یک تقاطع در راه تب با پدرش برخورد کرد و در گیری‌های بین پدر و پسر که اصلا همدیگر رو نمیشناختند به وجود اومد و بالاخره لایوس به دست پسرش اودیپ که اون رو نمیشناخت کشته شد. سپس اودیپ به دروازه شهر تب رسید و با موجودی افسانه‌ای به اسم ابوالهول روبرو شد. ابوالهول موجود عجیب الخلقه‌ای بود. نیمی از بدنش از بدن شیر با بالهای افراشته عقاب و سرش از سر انسان بود. عادت داشت سر راه مردم بایسته و از اونها معما بپرسه. اگر پاسخ درست میدادند جون سالم به در میبردند، ولی اگر جواب صحیح نمیدادند توسط ابوالهول خورده میشدند. چندی بود که مردم تب از دست این موجود به تنگ اومده بودند. چون لایوس مرده بود و شهر بدون شاه مونده بود، وزیر شرط کرد هر کس بتونه به معمای ابوالهول پاسخ درست بده و اون رو از شهر بیرون کنه میتونه با ملکه یوکاسته ازدواج کنه و پادشاه شهر تب بشه. ابوالهول از بالای تخت سنگی فریاد زد ای جوان، کجا میروی؟ برای ورود به شهر اول باید به معمای من پاسخ بدی. اودیپ گفت منتظرم تا معمایت را مطرح کنی. ابوالهول با فریاد بلند این معما را از اودیپ پرسید. آن چیست که یک صدا دارد؟ 4 پا صبح، 2 پا ظهر، 3 پا عصر. تازه وقتی که 4 پا دارد از همیشه ضعیفتر است. اودیپ اندکی اندیشید. بعد پاسخ داد این جانور یک انسان است. انسان در کودکی یعنی در صبح زندگی 4 دست و پا راه می رود. در ظهر زندگی یعنی در میانسالی بر 2 پا راه می رود و اما در عصر زندگی که به غروب زندگی نزدیک است عصا به دست می گیرد و بر 3 پا راه می رود. در این لحظه آه از نهاد ابوالهول برآمد و خودش را از بالای صخره به زیر انداخت و کشته شد. بعد از اون اودیپ به داخل شهر تب رفت و طبق شرطی که وزیر گذاشته بود نادانسته با مادر خودش ازدواج کرد و پادشاه شد. تو این افسانه قدیمی اودیپ باهوش معمای ابوالهول رو حل میکنه و قهرمان میشه. اودیپ نماد خرد و عقل بشریه که با دانش و هوش خودش حقیقت رو کشف میکنه و خب این داستانیه که هر فیلسوفی میاد واسه خودش تعریف میکنه. به خودش میگه من اودیپم، من قهرمان خرد بشریم که به ابوالهول جهان با خردم پیروز میشم. اما اگه با دقت نگاه کنیم میبینیم اگه مثل یه فیلسوف مغرورانه خودمون رو جای اودیپ بذاریم و سوالامون رو به سمت جهان پرتاب کنیم که حقیقت چیست؟ یه اتفاق عجیبی میفته. اینجا دیگه ابوالهول یه معمای خارجی برای ما نمیذاره که ما با هوش و ذکاوت حلش کنیم. اینجا خود حقیقت مثل ابوالهول شده، اما نه اون ابوالهولی که میخواد ما رو از بیرون بترسونه. این ابوالهول سوال خودمون رو به سمت خودمون برمیگردونه. معمای اصلی دیگه این نیست که حقیقت چیه. حالا معمای واقعی اینه که این خواست حقیقت که توی وجودمونه خودش چیه؟ از کجا میاد؟ اینجا دیگه فیلسوف اون قهرمان دانایی نیست که معما رو حل کرده. اینجا فیلسوف در آن واحد هم اودیپه که دنبال جوابه و هم ابوالهولیه که خطرناکترین سوال رو پرسیده. این میل به حقیقت توی خودت این چیه؟ مثل اینکه خود این خواست حقیقت داره خودش رو از ما سوال میکنه. به نظر میرسد که این یک میعادگاه پرسش ها و علامت سوال هاست. جایی که خود سوال میره زیر علامت سوال. و تازه نیچه هشدار میده که این دانشمندای جویای حقیقت احتمالاً فقط قسمت اول داستان اودیپو خوندن، ولی افسانه ادامه داره. این جستجو برای حقیقت مثل سرنوشت اودیپ میتونه ما رو به سمت نابودی بکشونه ها. اون کشف قهرمانانه حقیقت تازه اول بدبختی اودیپ بود. اون آتش سیری ناپذیرش واسه دونستن حقیقت مثل یه ویروس افتاد به جونش. آخرش هم همون نابودش کرد.
وقتی که اون حقیقت آخر، اون حقیقت وحشتناک و فهمید که پدرشو کشته و با مادرش ازدواج کرده، با دستای خودش چشاشو از کاسه در آورد. مردی که میخواست همه چیزو ببینه با چیزی که دید نابود شد. و اینجا بود که انتخاب واقعی معلوم شد بین یک کوری آروم و زندگی بخش یا یه حقیقت ویرانگر. فیلسوفای ما تو اون غرور دونکیشوتیشون همیشه دومی رو انتخاب کردن. هیچ وقتم از خودشون نپرسیدن که آقا اصلا میارزه؟ نیچه میگه ما خیلی وقت بود که سر این سوال گیر کرده بودیم که خواست حقیقت از کجا میاد. اما حالا تازه به یه سوال اساسی ترم رسیدیم. اونجا دیگه کاملا متوقف شدیم. اصلا ارزش این خواست حقیقت چیه؟ اون میپرسه قبول آقا ما حقیقت رو میخوایم، اما چرا ترجیحاً دروغ رو نخوایم؟ چرا بی اطلاعی رو نخوایم؟ یا اصلا حتی جهل رو چرا نمیخوایم؟ این دقیقاً همون نقطه‌ایه که نیچه میگه شاید هیچ فیلسوف جزمندیشی جرأت نکرده بهش فکر کنه. چرا جرأت نکرده؟ چرا این سوال اینقدر خطرناکه؟ نیچه میگه ما همیشه فکر میکنیم حقیقت اون نور نجات بخشه که باید به هر قیمتی بهش برسیم. اما اگه این طور نباشه چی؟ شاید این زندگی ما بیشتر به دروغایی مثل خیال، ساده سازی، هنر، داستان احتیاج داشته باشه تا به یه حقیقت خشن و بی‌رحم که ممکنه اصلا زندگی رو نابود کنه. اصلا کی گفته که مغز ما ساخته شده که دنیا رو همونجوری که واقعا هست ببینه؟ شاید مغز ما فقط یه ابزار بقاه، نه یه دوربین حقیقت یاب. بذارین یه مثال بزنم. فکر کنین یه نقشه از تهران دستتونه. این نقشه خیلی به دردتون میخوره دیگه. باهاش راهتون رو پیدا میکنین، اینور اونور میرین. ولی این نقشه از نظر فنی هیچ چیزی بیشتر از یه دروغ بزرگ نیست. چرا؟ چون ادعا میکنه که این تهرانه ولی نیست. فقط یه ساده سازی خیلی شدیده. این نقشه به شما صدای بوق ماشینا تو میدون ولیعصر رو نشون میده. بوی نون سنگک تازه که از یه نونوایی تو اون کوچه پس کوچه داره میاد و چی؟ چهره اون همه آدمی که دارن میرن رو چی؟ نه، این فقط یه نقشه است که واسه مفید بودن مجبور 99% از واقعیت شهر رو حذف کنه. چون اگه قرار بود یه نقشه واقعی از تهران داشته باشیم که خب باید به اندازه خود تهران بزرگ می بود. دیگه به هیچ دردی نمیخورد. حالا تو نیستی و بی تو دیگه کافه نیست، دیگه هیچ ستاره ای جرأت چشمک نداره، هیچ کسی مثل من از نبودنت کلافه نیست. چشمک ستاره ها رو میشمردیم یادته، واسه تنهایی شب قصه میخوردیم یادته. من مثل سایه تو واسه من مثل نفس، هر دومون برای هم دیگه میمردیم یادته. حالا نیچه میگه چی میشه اگه این چیزای دیگه هم که ما تو زندگی بهش میگیم دروغ فقط یه سری از همین نقشه های مفید باشه؟ از این دیدگاه اگه بهش نگاه کنیم توهم و فریب دیگه خطا نیست، میشن شرط لازم واسه زندگی. چون زندگی پر از پیچیدگیه. ما هم واسه اینکه بتونیم تو این دنیا زندگی کنیم ناخودآگاه داریم دنیا رو ساده سازی میکنیم، ازش یه داستان میسازیم و خب خیلی چیزا رو دروغین میکنیم. میخوایم واسمون قابل تحمل بشه، قابل فهم بشه. حالا اگه توهمی داریم که زندگی رو واسمون زیباتر میکنه چرا نداشته باشیم؟ این همون قلب چیزیه که بهش تو اپیزود قبل اشاره کردیم، یعنی پرسپکتیویزم. یعنی هیچ دیدگاه مطلق و خداگونه ای از حقیقت وجود نداره. فقط یه عالمه نقشه مختلف هست که هر کدوم از یه زاویه‌ای کشیده شدن. میشه هم گفت همشون دروغه، هیچ کدوم هم تهران واقعی نیستن. البته اینم اضافه کنم که اینجا اشاره نیچه به اون توهمات لازم برای زندگی اونایی که از قدرت داره منشأ میشه، نه اون دست توهمایی که از ضعف مثل اخلاق گله یا اخلاق برده ها میاد. این دومی رو که نیچه بعداً روش بیشتر مانور میده توهماتی هستن که ضعیف ها و برده ها واسه کنترل قوی ترها و اربابا ساختن و اینا رو ضد زندگی میدونه. پس این سوال که چرا دروغ نه، یه دعوت به نفرت پراکنی یا بی اخلاقی نیست. این یه دعوت عمیق فلسفیه واسه شک کردن به ریشه دیدمون به حقیقت. نیچه میگه مطرح کردن این سوال خودش یک خطر است که شاید هیچ خطری بزرگتر از این نباشد.
این خطر چیه؟ خطر فروپاشی همه معنا و ارزشی که تا حالا بهش چسبیدیم. اگه حقیقت اونطور که فکر میکنیم مقدس نباشه، پس چی مقدسه؟ پامون رو چی بذاریم؟ و واسه همین هم هست که ما ارواح آزاد اولین کسایی هستیم که اصلا جرأت میکنیم این سوالو با صدای بلند بپرسیم. حالا که دیدیم این مسیر چقدر خطرناکه، بیاین ببینیم اصلا کی این جاده رو ساخته. معمارای اصلیش کیا بودن؟ نیچه توضیح میده که این مسیر رو یه استادکار قدیمی ساختن که بهشون میگیم متافیزیسین ها. اینا همون متفکرای بزرگی بودن که پایه‌های تفکر غرب رو ساختن، مثل افلاطون با اون جهان مسلش یا کانت با شیء فی نفسه. ولی یه راز بزرگم داشتن، یه باور مرکزی که هیچ وقت بهش شک نکردن، باور به تضاد ارزش‌ها. یعنی اونا همیشه با یه سوال تمسخرآمیز حرف شروع می‌کردن. چطور ممکنه یه چیزی از متضاد خودش به وجود بیاد؟ مثلا حقیقت از خطا یا یه کار سخاوتمندانه از خودخواهی. اصلا غیر ممکنه آقا. آخه چطور ممکنه روح جاودان از جسم فانی متولد بشه؟ این اصلا یه توهینی بود واسه شون. چیزای با ارزش باید یه منشأ پاک و آسمونی داشته باشن. از این دنیای کثیف و پر از فریب که نمیشه بیان که. این قانون مقدس و سنگ بنای معماری اینا بود. اونا دنیا رو دو تیکه کرده بودن. اون قسمت پایین که یه دره آشفته و گلالود این زندگی روزمره‌مونه، یه قسمت هم که اون بالا یه کوهستان پاک و ابدی حقیقت. حالا اگه بخوایم به این مقصد والا برسیم، خب سنگای مسیرم باید از یه جای والاتر بیاد دیگه، که بتونه ما رو از نیستی برسونه به هستی. پس سنگای مسیر اینا هم از جنس بطن هستی بود که شده بود همون خدای پنهانشون. این نوع نگاه که دنیا رو به دو قسمت تقسیم میکنه، یه دنیای واقعی و پاک، دنیای ظاهری و کثیف، همون چیزی که نیچه بهش میگه متافیزیک دو عالمی، که بررسی کردیم چطور این تفکر از افلاطون شروع شد. افلاطون میگفت یه جهان مسل وجود داره که حقیقت خالص اونجاست، دنیای ما فقط یه سایه از اونه. بعدن کانت اومد گفت ما 2 تا دنیا داریم و فقط این دنیای پدیداری، این دنیایی که توش هستیم رو میتونیم حس کنیم، اما یه ذات فی نفسه، یه شیء فی نفسه وجود داره که ما نمیتونیم بشناسیمش، چون اصلا نمیتونیم با این حواس پنجگانه حسش کنیم. نیچه میگه اینا همون خطای افلاطون رو دارن تکرار میکنن. یعنی چی؟ یعنی انگار فلاسفه به جای اینکه قبول کنن زندگی همین آشفتگی و خاکستری بودنه، از ترس اومدن یه دنیای دیگه ساختن که توش همه چی پاک و خوب و ابدیه. از ترس یه نرده محافظ کشیدن دور خودشون، جنسش هم باور به یه دنیای واقعی تر اون بالاهاست، یه دنیایی که پر از ارزش‌های مطلق و ابدیه. این نرده به آدم‌ها یه آرامشی میده، ولی خب به چه قیمتی؟ بهشون یاد میده این زندگی خاکی، زندگی پر از آشوب و تحقیر کنن، به بدنشون، به غریزه هاشون اعتماد نکنن. این یه جنگ علیه طبیعت انسان میسازه که در نتیجه میشه یه جنگ علیه خود زندگی. این نرده در واقع یه قفس دورشون که غریزه های قوی ما مثل غرور، جاه طلبی، اینا رو گناه میدونست، به جاش فضیلت های ضعیف مثل ترحم و فروتنی رو جایزه میداد. این ارزش های ضعیف مثل یه مسکن قوی عمل میکرد، میومد درد زندگی رو با بی ارزش کردن خود زندگی و به قیمت مریض کردن آدم آروم میکرد. ولی دکارت قسم خورده بود به همه چی باید شک کرد. اما نیچه با یه لبخند تلخ میگه آقای دکارت، تو به همه چی شک کردی جز همون چیزی که باید اول از همه به شک میکردی. یعنی همین فرضی که خوب و بد اصلا 2 تا چیز جدا هستن. تو شک کردی به وجود خدا، به وجود جهان، به وجود خودت، اما به این پیش داوری اساسی شک نکردی که ارزشات تضاد دارن یا نه. فکر کن یه نفر بخواد یه خونه بسازه، بعد قسم بخوره آقا من همه چی رو از اول چک میکنم، اما هیچ وقت نره اون سیمان و آجر رو چک کنه، بهشون شک نکنه که نکنه خراب باشن. نیچه میگه اینا در واقع پیش داوری عمیق دارن. اونا فکر میکنن خوب مطلقاً جدا و متضاد با بده. خب نتیجه هم میگیرن که خب این 2 تا باید از 2 تا منبع مختلف بیان. نیچه میگه آقا ما باید اول شک کنیم که اصلا تضادایی به این شکل وجود دارن یا نه. بعدم این ارزش‌های متضادی که فلاسفه روشون مهر زدن
نکنه فقط یه سری تخمینای سطحی، یه سری زاویه دید موقت باشن که هر کی از یه گوشه و کناری دیده، شاید هم مثلا از پایین به بالا دیدنشون، یه جور مثل دید قورباغه‌ای. یعنی چی دید قورباغه؟ سرتون رو بچسبونین به زمین و دنیا رو از زاویه‌ای که یه قورباغه میبینه نگاه کنین. یه ساق علف واسش یه برج بلنده، یه گودال کوچیک آب یه اقیانوسه. اصلا خبری از اون منظره بالای درخت‌ها نداره. دنیاش با دنیای عقاب که از آسمون داره نگاه میکنه از زمین تا آسمون فرق داره. نیچه میگه این فیلسوفا درست مثل این قورباغه از یه زاویه دید خیلی محدود و پایین به دنیا نگاه میکردن، فکرم میکردن این همون حقیقت مطلقه دارن میبینن. اونا از نیازهای خودشون، ترسا و پیش داوری‌های خودشون حرف میزدن، اما فکر میکردن دارن ذات هستی رو توصیف میکنن. حالا بعد از اینکه نیچه اینجوری کل فلسفه‌شون رو با خاک یکسان میکنه، فرضیه خودش رو میذاره رو میز. یه شاید خطرناک، آروم ولی خیلی تیز میگه شاید با وجود همه این ارزشایی که ما به حقیقت و از خودگذشتگی میدیم، یه ارزش بالاتر و بنیادی تری هم واسه زندگی تو چیزایی مثل تظاهر، فریب و خودخواهی باشه. شاید اصلا ارزش اون چیزای خوب دقیقاً به اینه که یواشکی به یکی از این چیزای بد گره بخوره. شاید حتی در ذات با هم یکی باشند. شاید. مثلا شاید عشق واقعی بدون اون حس از دست دادن و ترس از تنهایی اونقدرام عمیق نباشه. یا شجاعت بدون ترس و خطر اصلا معنی نداره. مثلا فکر کن به یه خیریه‌ای داری پول میدی. اون فیلسوف سنتی میگه خب این کار از خودگذشتگیه. اما نیچه میپرسه مطمئنی؟ شاید تو داری از اون حس خوب کمک کردن لذت میبری. شاید میخوای اسم خودت رو روی ساختمون ببینی. شاید داری از حس گناه فرار میکنی. پس این عمل سخاوتمندانه تو شاید یه ریشه تو خودخواهی‌های ظریف‌تر هم داشته باشه. نکتهش هم اینه که اشکالی هم نداره. این اصلا بدش نمیکنه. فقط نشون میده که خوب و بد اون طوری که فکر میکردیم جدا نیستن. این همون قلب حرف نیچه است. ارزشای خوب و بد از هم جدا نیستن، در هم تنیده‌اند، از همدیگه متولد میشن. اصلا شاید ذاتاً یکی باشن. نیچه حتی جسورانه تر میپرسه شاید این خواست حقیقت خودش ریشه توی خواست فریب داشته باشه. شاید ما داریم خودمون رو فریب میدیم که فکر کنیم دنبال حقیقتیم. چرا؟ چون آرامش و قطعیت میخوایم. با قطعیت آرامش بهمون داده میشه. منم داشتم فکر میکردم، دیدم این کمرنگ شدن مرز بین خوب و بد و انگار تو فیلمای هالیوودی هم داریم میبینیم. قبلا یه بتمن خیلی خوب بود، یه دشمن خیلی بد هم داشت که باش میجنگید. ولی الان خیلی وقتا آدم با شخصیت منفی فیلم هم حتی بعضی وقتا بیشتر از شخصیت قهرمانش ارتباط برقرار میکنه. یه طرف بتمن وایساده ولی مقابلش دیگه اون شخصیت تمام منفی جوکر نیست. یه جوکریه که ما زندگیشو دیدیم و خیلی جاها باش همدردی کردیم. تا حالا فیلسوفای ما فکر میکردن دعوای اصلی سر چیه؟ سر جنگ بین حقیقت و دانش که خب خوبه و جهل و خطا که بده. یه جنگ ساده خیر و شر بود. خب وظیفه فیلسوف هم تو این جنگ این بود که از تاریکی جهل فرار کنه بره سمت روشنایی حقیقت. ولی انگار اینا کل زمین بازی رو اشتباه فهمیدن. انگار جنگ اصلی اصلا بین دانش و جهل نیست. جنگ واقعی یه جنگ داخلیه تو وجود خود ما، بین دوتا غریزه خیلی قدرتمند. کدوم دوتا؟ یه طرف همون غریزه حقیقت جویی وایساده. این غریزه همون آتش سیری ناپذیریه که داره داد میزنه آقا حقیقت رو بگو به هر قیمتی، حتی اگه نابودت کنه. این میشه همون صدایی که اون حقیقت خشک و خالی رو از زندگی واقعی و پرشور بالاتر میدونه. اون طرف دیگه غریزه حفظ حیات وایساده، میگه نه، من میخوام زنده بمونم، رشد کنم، قدرتمند بشم، حال خوب داشته باشم و واسه این کارم به هنر، به امید، به داستان، حتی به بعضی از دروغ‌های مفید احتیاج داره. مثل اون مثال نقشه، چیزایی که شاید از نظر علمی حقیقت نباشن ولی واسه زنده موندن و زندگی کردن از نون شبم واجب ترن. خب حالا فهمیدین جنگ اصلی کجاست؟ این دوتا غریزه همیشه با هم رفیق نیستن. گاهی وقتا دونستن یه حقیقت تلخ رسما آدمو نابود میکنه. همون بلایی که سر اودیپ اومد. اون آتش سیری ناپذیرش واسه دونستن حقیقت زندگیشو نابود کرد.
در حالی که یه دروغ یا جهل آروم میتونه زندگیشو حفظ کنه. یادتونه توی قسمت بتمن خودش مسئولیت یه قتل رو گردن میگیره که اون شوالیه سفید تو ذهن مردم یه قهرمان بمونه، میخواست امید حفظ بشه. پس از نظر نیچه سوال اصلی این نیست که یه چیزی راسته یا نه. سوال اینه این به درد زندگی میخوره یا نه؟ زندگی رو قوی‌تر میکنه یا ضعیف‌تر؟ اگه یه حقیقت زندگی رو ضعیف کنه، یه توهم از اون ور زندگی رو قوی کنه، اون توهمه با ارزش تره. و خب این همون حرف کفرآمیزیه که بهش میگن واژگون سازی همه ارزش‌ها. نیچه اون صداقت و پرسش‌های بیرحمانه فیلسوفای قبل رو میگیره سمت همون قفس امنی که خودشون ساخته بودن و چی میشه؟ قفس فرو میریزه. نیچه با همون نیروی حقیقت یاب ارزش خود حقیقت هم میبره زیر سوال. میخواد آخرین نرده ها هم بریزه و این کار رو لازم میدونه، چون تا وقتی که اون نرده حیات ستیز سر جاش بود آدما نمیتونستن بزرگ بشن، نمیتونستن ارزش‌های جدید و زندگی بخشی از خودشون بسازن. این ریختن نرده ها ما رو میذاره لب یه پرتگاه تاریک به اسم پوچی، جایی که هیچ معنی آماده‌ای واسمون وجود نداره، هیچ قطعیتی وجود نداره که پامون رو بذاریم روش و آروم بگیریم. فضا پر از شایده. خب این خطرناکه ولی یه فرصت بزرگم هست. اما چه کسی حاضر است خودش را درگیر چنین شایدهای خطرناکی کند؟ معلومه که فلاسفه قدیمی که نمیتونن، اونا فقط دنبال آرامش و یقین بودن. ولی خب یه آدمای جدیدی دارن از راه میرسن، نه اون کشیشای قدیمی که دنبال قطعیت بودن ها، نه اون ادیپای کور شده ها. اینا متفکرای شایدن، نه متفکرای قطعیت. یه شاید خطرناکی که مثل دینامیت زیر پای همه ارزش‌های سنتی جامعه میترکه. ولی اینا اونقدر قویان که بدون این نرده کشی زندگی کنن. اونا میفهمن که وظیفه‌شون پیدا کردن یه دنیای واقعی نیست. اونا وظیفه‌شون رو آفریدن ارزش‌هایی میدونن که به همین زندگی بگه آره، ارزش‌هایی که زندگی رو قوی‌ترش کنه، زیباترش کنه. اینا مثل یه هنرمندن، نه مثل یه کشیش. هنرمندایی که نیچه میگه و اگر بخواهم کاملا جدی حرف بزنم، من آمدن چنین فیلسوفانی را میبینم. خب دیدیم که تو این اپیزود نیچه کالبد شکافی فلسفه غرب رو از قلبش شروع کرد، یعنی خواست حقیقت و باور به تضاد ارزش‌ها، و دیدیم که چطوری خواست حقیقت رو نه یه کار مقدس بلکه یه وسوسه و یه ماجراجویی پرخطر معرفی کرد. دیدیم که چطور تمثیل ادیپ و ابوالهول رو وارونه میکنه و میگه خود ما یعنی ارواح آزاد هم ادیپیم و هم ابوالهول این داستان. این ابوالهول حقیقت به ما یاد میده که از خودمون سوال بپرسیم و خطرناکترین سوالم اینه چرا حقیقت رو میخوایم؟ چرا دروغ و جهل رو نمیخوایم؟ و بعدش نیچه بهمون نشون داد که چطوری این فلاسفه با اون پرسپکتیو قورباغه‌ای خودشون به یه باور به تضاد ارزش‌ها چسبیدن. اونا فکر میکردن خوب و بد مثل روز و شب از هم جدان، اما نیچه با اون شاید خطرناکش ما رو به این فکر میندازه که شاید اینا نه تنها جدا نیستن بلکه تازه در هم تنیده شدن. شاید اصلا ذاتاً یکی باشن. اصلا ارزش خوبی از دل بدی داره در میاد. اینا فقط بحثای فلسفی قدیمی نیستن، اینا سوالاتیه که میتونه تک تک باورامون رو تو زندگی روزمره‌مون هم به چالش بکشه. مثلا بیاین تا اپیزود بعد رو این فکر کنیم که من خودم چه توهماتی رو باور دارم تو زندگیم. میتونم برم شجره‌نامه اون باور رو در بیارم و ببینم از قدرت میاد یا از ضعف. تو اپیزود بعدی قرار نیچه این کالبد شکافیشو ادامه بده. دقیقاً نشونمون بده که چطوری تفکر فیلسوف با روح فیلسوف، با فیزیکش، با اون زیست شناسیش، با جنسیتش حتی میتونه ارتباط پیدا کنه. قراره با هم ببینیم اونایی که ادعای تفکر محض رو داشتن چقدر تحت تاثیر چیزایی بودن که حتی خودشون هم نمیدونستن. خیلی ممنونم که تا اینجا با پادکست شک همراه بودین. اگه نظری، سوالی یا انتقادی دارین، من توی اینستاگرام پادکست به آدرس شک پادکست منتظر شنیدن صداتون هستم.